جار شملتانه ما مشړه لزانه قربان دې شمه السلام السلام زما ښکلې جانانه زه جار شملتانه ما مشړه لزانه قربان دې شمه جار شملتانه ما مشړه لزانه قربان دې شمه السلام السلام زما ښکلې جانانه زه جار شملتانه ما مشړه لزانه قربان دې شمه السلام السلام. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو و از شما بسیار تشکری میکنم که این ویدیو را برای دیدن انتخاب کردین. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور و خوب و صحت و سرحال باشین. ویدیوی امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ زیبای پشتو از شادروان رحیم غمزده می باشه. دوستای عزیز، نام آهنگ است زما خکولی جانانه ز جار شملتانه که باز ما متاسفانه نمیفهم که شعر و کمپوزیزی از کی است. قراری که من معلومات گرفتم از بعضی دوستان میگن که شادروان رحیم غمزده خودش کمپوزیتور بوده و همچنان خودش شعر نوشته میکرده. از او خاطر امکان داره که از خودش باشه، اما اگر شما میفهمین دوستای عزیز لطفاً برای ما در قسمت کامنت ها ایده در میان بگذارین. همونطوری که کل ما میفهمیم ما آل مصروف راگ کافی هستیم دوستای عزیز که امی آهنگام در راگ کافی جور شده. تصادف دوستای عزیز، ما بسیار آهنگای کلاسیک دمی روزا ما بسیار زیاد وقت مصرف میکنم، آهنگا را میپالم، اما متاسفانه که ما بسیار کم آهنگ افغانی را میفهم که حداقل اگر در راگش نباشه دمی اسکیل راگ کافی باشه. که ما خوشبختانه چند آهنگ پشتو را یافتیم که امروز هم یکی از آهنگای زیبای پشتو را ما کار میکنیم و شما لطفاً اگر آهنگ میشناسین که در راگ کافی باشه یا در اسکیل راگ کافی باشه ایده برای ما لینکش پست کنین که ما به موسوی خودم که یک شاگرد هستم آموزش بر شما ترتیب کنم. دوستای عزیز، همونطوری که من همیشه در تمام ویدیوها برای شما اعلام میکنم که من یک استاد موسیقی نیستم دوستای عزیز، من یک شاگرد هستم و من به مو توان و قدرت شاگردی خود در خدمت شما هستم. امیدوار هستم که کمی ها و کاسی های ویدیو را شما به لطف و مهربانی خودتان ببخشین. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم و پیش از اینکه من ویدیو را شروع کنم دوستای عزیز، ما از شما بسیار رفیقانه میخوایم که ویدیوها را لطفاً در فیسبوک هایتون شیر کنین با دیگه دوستا که هم زیادتر کسا از این ویدیوها استفاده کنن و هم کانال بتون رشد کنه، چون ما بسیار زیاد وقت مصرف میکنم بالای از این ویدیوها و من نمیخوایم دوستای عزیز که تعداد ما امی تعداد محدود بمانه، برزی که اگر طور باشه شاید که ما نتونیم کانال ادامه بدیم. از او خاطر ما کمک شما بسیار ضرورت دارم که کانال باید رشد کنه. در غیر از او این وقتی که من ضایع میکنم، یعنی ضایع نمیشه، وقتی که من مصرف میکنم بالای از این ویدیوها باید در جای و به مقصد باشه. دوستای عزیز، میریم و یک جای شروع میکنیم. خب همونطوری که ما میفهمیم در راگ کافی سر گ و سر نی ما کومل و فلت است و همچنان در بعضی از قسمت ها همچنان گ هر دو نوت گ، یعنی
کوملش و امشدش استفاده میشه و بسیار کم هم همچنان نیام هر دو سرس استفاده میشه. این آهنگ ما میخوایم که از باز اف بخوانم، چون ما بعضی از دمی آهنگایی که در اسکیل یا در راگ کافی جور شده بود ما از اف خواندیم. برای از که بسیار کنفیوز نشین ما بازم ایرم از اف میخوانم. و همچنان دیگه ای که آهنگایی که مست می باشه زیادتر خوبتر است که از نوتای بالا و این بسیار نوتای بالا استفاده نشده. از اون خاطر من از اف میخوانم برای که آهنگی که ریتم مست و استفاده شده باشه خوبتر است که نوتای بالا باشه، این استوارتر میه و جالبتر میه در گوش. اگر ما از اف بخوانیم اسکیل ما چی شکل داره؟ و دوستای عزیز، کردای عزیز اسکیل خود ما در خود وقتی که تاتش خواندیم او وقت در اسکیل تات کافی ما ایره برای شما نشان داده بودم و من لینکشم در بالا میبونم، شما اگر خواسته باشین که کردای عزیز اسکیل شما یاد بگیرین. سا ری گا زما خkulee janana زجار شمال تانه ماما شرع لزانه قربان دی شما السلام السلام. آهنگ دوستای عزیز از اینمی کرد اف ماینر کرد شروع میشه و از نوت پا شروع میشه و در راگ کافی همونطوری که ما میفهمیم پا سر وادی است، یعنی بسیار زیاد استفاده میشه. از تمام نوتا که زیادتر سر پا استفاده میشه و سم وادی ازی ساز و بعضی وقتا در بعض جایها همچنان گفتن که ری است، ری و سا، اما اکثرا سا گفته شده که سم وادی است، یعنی نوتی که بعد از پا استفاده میشه سا است در یک کمپوزیشنی که در راگ کافی جور میشه. این آهنگ ما از پا شروع میشه. زما خkulee janana زجار شمال تانه ماما شرع لزانه قربان دی شما السلام السلام. زما خkulee janana زجار شمال تانه ماما شرع لزانه قربان دی شما السلام السلام. امی آستایی آهنگ از دوستای عزیز و ملودیش هم عین امی آستاییش است، یعنی از خود موسیقی گرفته شده، از این خود امی آهنگ. دوستای عزیز، وقتی که ما ملودی را می نوازیم، یعنی ملودی بین انتره و آستایی را نوت ما در اینجا استارت میشه، در پا استارت میشیم. شما ببینید یک دفعه
باز اینجا کرد گرفته میشه، اما این کرد یک قسم نمیگیریم، رود کردش است. ما این ورژن میکنیم، این تا را میمونیم و این از اینجا میریم اینجا. و انتره از اینوی کرد، از سی ماینر کرد انتره شروع میشه و از نوت پا. دیوسندی نو کریما ملنگ دستا دیدار، دیوسندی نو کریما ملنگ دستا دیدار، زخمی سوی زگریما ستایش که اوتریما، خبر شدل بر جانا زجار شمال تانه، ماما شڑا لزانا قربان دی شما. السلام السلام. خب ما آلی امرا یک انگوشتی رو می نوازم. دوستای عزیز، در انتره در این قسمت نوت بیرون از اسکیل استفاده شده. دوستای عزیز، کمول دم هم چنون استفاده شده این نوت، یعنی اردوی از استفاده شده. شما ببینین یک لحظه دم استفاده شد در کمول. نرمالی در اسکیل ما نیست، اسکیل ما قسمی بود اینه طرف ساری گاما پا دانی سا سانی دا پا ما گره سا. خب آله یک بار از سر امرا یک انگوش می نوازیم. باز پس دوباره آهنگ دمینج استارت میشه. زخمی سوی زگری ما، باز دوباره امی دای کوملیج استفاده شد. زخمی سوی زگری ما ستایش که اوتری ما، خبر شد بر جانا زجار شمال تانه، ماما شرا لزانا قربان دی شما. دوستای عزیز، ما پشتو را خودم صحیح نمیفهمم. پرسان کردیم اینجا که اوتر میگه که دست پاچه مانا میته، یعنی دست پاچه شدیم، یعنی بار خطا شدیم در عشق. تطور یک چیز مانا داره که اگر مانای شکست خواسته باشه بفهمم. دیو سندی نو کریما ملنگ دستا دیدار، زخمی سوی زگریما ستایش که اوتریما، خبر شد بر جانا زجار شمال تانه، ماما شرا لزانا قربان دی شما. السلام السلام. زما خکولی جانانه زجار شمال تانه، ماما شرا لزانا قربان دی شما. خب این که میگه ما مشر لزانه، یعنی که من از خود دور نکو، تر یک مانا داره. دوستای عزیز، این تمام آهنگ بود. خدا کنه که ما به شکل درستش نوتا را تانسته باشیم که نشان بتم.
و میریم دوستای عزیز یک جای ایره در تال مغولی پرکتس میکنیم. زما خکولی جانانه زجار شمال تانه ماما شره لزانه قربان دی شما السلام السلام زما خکولی جانانه زجار شمال تانه ماما شره لزانه قربان دی شما دوستای عزیز، این بود ویدیو امروز ما. بسیار تشکر از اینکه تا آخر ویدیو همراه ما بودین و ما را سپورت کردین. تا ویدیوی دیگه شما دوستای بسیار نازنینه با خدا میسپارم. بدرود.